روحانیت. مهمان ارجمند امشب برنامه من جناب بهرام مشیری، پژوهشگر ارزنده ایرانی هستند که در با ایشون در زمینه موضوع برنامه یعنی گذر از روحانیت صحبت میکنم. این پنجمین باری است که با جناب بهرام مشیری در این باره گفتگو میکنم. اما قبل از اینکه صحبت هام رو با آقای مشیری آغاز بکنم، باید آخرین خبری رو که به دستم رسیده است یا لااقل من تازه متوجه شدم به استحضار شما بینندگان عزیز برسونم، و اون به این ترتیبه که بعد از پیدا شدن گروه داعش حالا اتفاق بسیار بسیار مهم می افتاده، و اونه که علما شیعه پیدا کردند که می دونید یکی از جاهایی که پیش بینی می کنن حضرت امام زمان ظهور می کنه خانه کعبه است. در بالای خانه کعبه که ساختمان آجوری بزرگ است، من فکر می کنم در اونجا دوربین های متعدد کار گذاشتن تا آماده باشن به مجرد اینکه حضرت ظاهر شد و حضرت پیدا شد بتوانند با اسلحه های سهمگینی که دارند امام زمان را از پای در بیارن. باور ندارید، عرض عزیز من رو اجازه بدید که با هم نگاه بکنیم به این ویدیو کلیپ و بعد من گفتگون رو صحبت بکنم. همین پرسش رو در آغاز بحث امشب از جناب بهرام مشیری مطرح کنم. تو دجال این دلیل رو داریم، مثلا تو روایت دجال آمده است که دجال یه الاغی مثلا سواره که یه پاش اینور دنیاست یه پاش اونور دنیاست. دشمنان مهدویت خیلی دارن خودشون رو مجهز میکنن دیگه. بالاخره امروز کمتر کسی هستش که این اخبار و اطلاعات به گوشش نرسیده بشه، اتفاقاتی که داره در جهان کنونی رخ میده و مشکلی که اینها دارن خیلی نمیشه متصور بود به این موضوع که فقط ایران هست. نه، ایران اسلامی با اون شاخصه‌های آشورایی و مهدویش مد نظر هست، چون ما به هر حال قائل به جنبش مهدوی هستیم، ما قائل به ظهور حضرت مهدی اروان آفدا هستیم. من همین چندی قبل آجاقات داشتم بررسی میکردم و یه مطالعه‌ای در حد بذات مزجات خودمون دیدم که اصلا اخبار اطلاعات داره نشون میده که حتی اینا اومدن در رابطه با کعبه که محل ظهور حضرت حجت هست، اون ساختمان ابراج البیت رو ساختن در خیلی بسیار متول، میلیاردها دلار هزینه کردن که دوربین‌های رو اونجا قرار بدن و حضرت وقتی ظهور کردن تکتیراندازها رو اونجا مسلط بکنن و حضرت رو نشانه بگیرن. یعنی واقعا اینا تو اخبار خودشون داره مطرح میشه و گفته میشه و اطلاع رسانی هم دارن میکنن به این نوع، یا اون حالت تکچشمی و دجال و چی و چی و چی و چی. واقعا ما چی کار کردیم؟ ما هم خودمون رو داریم آماده میکنیم برای یاری امام زمان، این که فقط نشستیم و مشغول به دعا کردن هستیم؟ حالا حاج آقا بخشی از ابعاد صوفیانی رو برای ما میگن، دشمنانمون رو بشناسیم و انشالله بتونیم یه موضع خوبی داشته باشیم. جناب مشیری سلام عرض میکنم. سلام بر شما جناب فروزنده، درود به هموطنان بزرگوار گرامی در سرتاسر گیتی. جناب مشیری، تا اونجایی که شما خواهش میکنم به عنوان یک کسی که در این زمینه صاحب نظر هستید منو راهنمایی بفرمایید از این گیجی در بیاریم. حضرت در چاه جمکران فرو میرند، بعد در کعبه ظهور میکنند. آیا در زیر زمین یه سری شهرسازی شده برای زندگی حضرت در این مدت و ظهورشون در کعبه؟ آیا جای دیگه ملاک نیست برای اینکه حضرت ظاهر بشه؟ عرض میکنم خدمتتون که فرمودید جای دیگری که حضرت ظاهر بشه؟ بله بله. و یعنی این داستان چیه؟ چطوری حضرت از جا چای جمکران به کعبه سردر میارن؟ بله، ببینید این داستان مهدویت داستانی قدیم هست که مردمان فقیر و بیامید یهودی به میان انداختند و اون چه تخیل داشتن زمانی که حضرت مسیح پیدا شد بر او انداختن. اشتراس دانشمند بزرگ آلمانی این رو ثابت کرده واقعا در عرض میکنم که در واقع کتاب نقدی بر زندگانی مسیح ثابت میکنه. بعد این داستان شیعیان اینها هم از یهودیان گرفتن این داستان رو، و این کاری که اینها انجام میدهند در واقع گرچه به ظاهر سفیهانه و خنده‌آور است که اینها
من شنیدم که در یک چاهی در یا یک سردابی در سامره ایشون غیب شده و در اونجا هم چند تن شمشیرزن از روزگار قدیم ایستاده بودن که اگر این از چاه آمد بیرون گردن او رو بزن. نه اینکه اونها قبول داشته باشن، این شیادانی که سخن میگفتن، این عوام فریبان، برای تحمیق مردم و این برای مصلحت داخلی است و برای تداوم این حکومت ننگین جنایتکار که یعنی ما متکی هستیم در واقع به ما بعد و طبیعه و اینها، این حرفا رو میزنن. اما عربستان چرا این کارو میکند؟ به جهت اینکه اینها آخوندها رو شناختن، میگوین هیچ بعید نیست که اینا یک شیادی رو از نوع خودشان بفرستن در اونجا و ناگهان ادعای مهدویت رو کند و شر بزرگی خواهد شد، به جهت اینکه تا کنون 4 یا 5 نفر در طول تاریخ ادعای مهدویت کردن و شری بزرگ در واقع برپا کردن. آخرینش سید علی محمد باب بوده است در ایران و اون داستانهای در واقع شگفتانگیز جنایت و آدم کشی ها و اون شورش ها در شمال و بدشت و جاهای دیگر و سرانجام قتل عام بیچاره بهایان اینها که قبول دار، چون این عالم تشیع از روزگار قدیم در قم و در سبزوار و در شمال و از شهرها دستور می دادن که یک اسبی رو در واقع که با در واقع لگام طلا و اینها در بیرون شهر نگه دارن، این امام ظهور کرد اینا در رکابش باشن. بنابراین عرب ها اگر این کار کرده باشن، برای این است که اینا میترسن که این آخوندهای شیاد چون جنگ شیعه و سنی در گرفته در اونجا یک کسی رو علم کنن و شورشی بشکند و اینها یک عده آماده هستن که چون اینها در ذهنیت خود چنین چیزی دارن، یک کسی ظاهر بشود و بعد وضعیت کشور رو برهم بزند. این است که این کار کردن که اگر یک آخوندی از بعید نیست از اینها آمد و مدعی شد در اونجا که من مهدی موعود هستم، فوری اون رو بکشن. این خلاصه مطلب است. ولی تا اونجا که ما شنیدیم، قبل از ظهور این برابر داستانهای شیعه که همه علمای شیعه به اجماع بدون معتقد و معترفن، پیش از ظهور حضرت دجال ظهور می کند با اون سوار الاغی هست که از هر موی او یک موسیقی به گوش می رسد و بر سوار این الاغ یک شخصی است که دجال نامیده می شود که یک چشم دارد و اون چشم در پیشانی اوست و بر سینه او نوشته از کافر و این جذابیت فوق العاده دارد و مردم رو به خود جلب می کند. این است که قبل از ظهور حضرت بدون ظهور دجال هرگز در این احادیث شیعه دیده نشده است. این را هم خواستم در واقع اضافه کنم خدمتون. و بعد از آسمان عرض کنم ظاهر می شود با حضرت مسیح و بعد کاری که می کند می رود بر سر گور ابوبکر و عمر و رسول. می دانید که وقتی که رسول رو به خاک سپردن، بعد ابوبکر رو طوری به خاک کردن که سر ابوبکر بر شانه رسول و بعد که عمر کشته شد سر عمر بر روی شانه ابوبکر هست. میگوید دستور میدهد که عمر رو از بیرون بکشن از گور و آویزان کنن و آتش بزنن و از اینجور داستانها و بعد کشتار رو از اونجا شروع میکنن. این است که این داستانی که شیعه گفتن، یعنی اینها فقط اون قضیه ظهور رو گفتن در حالی که یه پیشترآمدی دارد این داستان. جناب مشیری، قبل از که بریم سر اصل داستان امروز خودمون، قصه برنامه، شما یه چیزی رو گفتید و زود ازش گذشتید ولی من گیر افتادم. اونجایی که فرمودید که عربستان سعودی، عرب اون قسمت میترسن از اینکه این آخوندا یه کسی رو بفرستن تای اونچا و بیاد بیرون و ادعای مهدویت بکنه، این بله. شما گفتید و گذشتید بله. ولی تو این زمانه که داعش پیدا میشه و غیره و غیره، من فکر میکنم که احتمال وقوع همچین چیزی هست. بعیدم نیست، عرض میکنم که بعیدم نیست. یک کسی ادعای مهدویت کرده بود و میگو من مهدی هستم، نامش الان در خاطر من نیست، گفت اگر پس از من کسی ادعای مهدویت کرد سر او را از تن جدا کنید، اگر معجزه کرد و سر خود رو به تن خود بازگردن و زنده شد بدونید که اون اصیل هست و اگر نتوانست بدانید که یک شیاد بوده.
از اینجور داستان‌های مسخره در این تاریخ عرض کنم که مهدویت در عرض کتاب‌های این متشرعین بسیار هست و کل قضیه یک دروغ تاریخی است. همونطور که عرض کردم امام حسن عسکری وقتی فوت شد و زنی داشت و هیچ اولاد نداشت، به همین جهت برادر عرض کنم که همین حسن عسکری که جعفر نامیده می شد بر سر ارث با این خانم در افتاد، خلیفه عباسی. به بعدش گفتن جعفر کذاب. این گروه آدمیان از روزگار قدیم هر کسی یک حقیقتی رو می گفت که مناسب نبود با امیال اونا می گفتن کذاب، مسیلمه کذاب، طلیحه کذاب، اسود کذاب. خب که کذب اونا به اندازه کذب اینا بود. به هر صورت این است که خلیفه دستور داد برای این که بدانند که دیگر وارثی بر حسن عسکری نیست، اینها آمدند و زنهای او را آوردند در منزل خلیفه و چند ماما مأمور کردند بر اینها تا یک سال اینها نگه داشتند. کودک خبری نبود. یعنی کل داستان از بن دروغ است. و عرض کنم که بدین دلیل چون بچه نداشت، اون برادر مدعی ارث شد، گفت از برادرم به من ارث میرسد. این است که این داستان از بن دروغ است و هیچ شاهد عینی عرض کنم کسی به نام فرزند امام یازدهم رو ندیده است در تاریخ. اینا داستان هایی است که بعد شیعیان و آخوندهای شیعه ساختن. آقای مشیری، چرا ایرانی ها تا این حد به شیعه و این دین، این مذهب گرایش پیدا کردن؟ زمینه های فرهنگی این گرایش در چی بوده؟ خیلی سوال خوبی است. ببینید، ایران توسط رژیم های پادشاهی اداره می شود. یعنی اونقدر تشکیلات پادشاهی ادامه یافت که یک حالتی از تقدس گرفت، یک بنگاه اجتماعی بسیار بسیار محترم بود و این پادشاهان در واقع خود رو صاحب فره ایزدی می دانستند. در شاهنامه هست، حالا می خونم چند به خدمتتون داستان جمشید. بنابراین مؤید به تأییدات آسمانی می دانستند، مردم هم قبول کرده بودند. و بعد چنانچه این پادشاهان به خودکامگی می رسیدند، فره ایزدی از آنها جدا می شد و اینها سقوط می کرد. داستان جمشید یک نمونه خیلی جذاب و جالبی است از این داستان که می گوید، که حالا من چند بیتشو می خونم خدمتون. گران مایگان را می گوید زلشکر بخوان، چه مایه سخنها بر ایشان بران. و بعد می گوید که چنین گفت با کار دیده مهان، که جز خیشتن را ندانم جهان، هنر در جهان از من آمد پدید، چون من نامور تخت شاهی کدی، خور و خواب و آرامتون از من است، همه کوشش و کامتون از من است. و میگوید وقتی این رو گفت از او فره ایزدی فردوسی میفرماید جدا شد و جهان پر از گفتگو شد و بعد ضحاک تازی بر او پیروز شد. یعنی یک همچه حالت آسمانی رو به خودشون چیز کرد. و ایرانیان در این راستا عرض کنم که علاقه پیدا کردن و به نطفه مقدس معتقد شدن. یعنی کسی اگر سلسله ادامه میافت، کار به ضعف میرفت، این طور نبود که مردم بیاین به یک آدم لایقی رو بر جای او برسونن. همواره این نطفه مقدس باعث دردسر ایرانیان شده و هنوز هم از بین نرفته. و من میخوام مثل یک مثال تاریخ خدمتتون عرض کنم. در روزگار ضعف ساسانیان یک مرد بزرگ نامبردار دلاور لایقی به نام بهرام چوبین آمد و کودتا کرد. در واقع شکستی داد، یک لشکر بسیار بزرگ رو با 12,000 نفر برابر اونچه تاریخ نویسان گزارش کردن. و بعد پادشاه به جای تشویق او دوکی فرستاد که تو مرد نیستی. بهرام هم در لباس زنها رو پوشید و شروع کرد به دوک ریشتن و سپهسالاران او آمدن، قریب 12,000 نفر بودن.
اینها آمدن و پرسیدن این چه وضعیتی است؟ ایشون گفته است که این در واقع جایزه من است از این پیروزی بزرگ. اینها 12,000 خنجر رو سر خم کردن و پیش پادشاه ساسانی فرستادن، یعنی ما از شما برگشتیم. و خلاصه مطلب این که خسرو پرویز رو شکست دادند و از ایران فراری شد و به روم رفت و بهرام در مدائن یک سال پادشاهی کرد. اما مردم همیشه چشمشون دنبال بازگشت خسرو پرویز که از اسپرم مقدس خاندان شاهی بود منتظر شدند و ایشان هم در واقع یک لشکر بزرگ از روم آورد و در واقع بهرام شکست خورد و داستان غم‌انگیزی است بعد از اون و دوباره خسرو پرویز. بنابراین ایرانیان جمهوری رو نمی فهمیدن، از اون سو اعراب بیابون ها جمهوری رو می فهمیدن. یعنی این که یک قبیله که در حرکت بود یا نبود برای انتخاب زعیم عرض می شود که می شد اینها رو قانع کرد که رأی بدهند و همواره در این گونه جوامع مثل جواب صحراگر نمی شود مردم رو به زور وادار به در واقع تسلیم کرد، به جهت اینا مردمان متحرکی هستند. هر شخصی یک واحد مستقل انسانی است که به دولت وابستگی ندارد. این است که از طریق برابری و برادری می شود اینها رو جمع آوری کرد، همین کاری است که پیغمبر اسلام کرده و اینا رأی رو می شناختن در واقع. بنابراین ایرانیان چون رأی رو نمی شناختن و معتقد به اسپرم مقدس بودن از خاندان شاهی، این است که تشیع رو می‌پسندن به جهت اینکه او هم در واقع اعتقاد به نطفه مقدس بود. شما حالا فرزندان علی که بماند، امروز هم یک کسی که میگوید من سیدم هزار گونه برای این احترامات قائلند و احادیث این چنانی که اگر یک سیدی رو دیدید چنین کنید، اگر با یک خانم سید ازدواج کردید از پایین رخت خواب وارد شوید. و من شنیدم که میخواهند یا میخواستند سادات رو که بچه های کوچک هستند در مدارس اینها رو اول با احترام وارد کلاس بکنه و بعد بقیه بچه ها. بنابراین این داستان علاقه به اولاد علی یک نوع گرت برداری بود از نطفه مقدس در ایران. این یک زمینه مهمی بوده است و به لحاظ عقیدتی نیز در واقع شباهت ها هست. بیشتر المان هایی که یا عناصری که در تشیع هست در آیین زرتشت هست. قبلا هم عرض کردم که آخرین منجی از دریاچه رضائیه برمیاد و جهان رو چون مطابق آیین اشو زرتشت بزرگ جهان بعض اوقات گرفتار اهریمن و بعض اوقات اندیشه های در واقع الهی یا یزدان حاکم می شود، سپن تا مینو و انگر مینو. بنابراین یک زمانی میرسد که بایستی دیگه دست اهرمن کوتاه شود و اون زمانی است که آخرین منجی از دریاچه سر بر میکند و اینها آمدن این دریاچه چون در اونجا نبود این چاه رو قرار دادن. یکی از بزرگترین علما قرن ششم میگوید که این رافضیگری همون گبرکیگری است که سر از گریبان رفس به در آورده. بنابراین زمینه فرهنگی و تاریخی در ایران برای ساختن چنین دینی یا آیینی یا مذهبی بهتر است بگویم که با فرهنگ مردم سازگاری داشته باشد عرض کنم وجود داشت. این است که درست فرمودید این زمینه فرهنگی و تاریخی بر جای بوده. شما نگاه کنید ببینید این سادات که معتقدن از اولاد چیز هستن، علی حسن یا حالا هر که از این در واقع خاندان ابو طالب و پیغمبر و اینها امامزاده ها برای همه اینها ساختن و بزرگان مملکت ما تا عصر جدید واقعا یک جایی نداشتن، در واقع گنبدی نداشتن، بارگاهی نداشتن. فردوسی بزرگ که بزرگترین شخصیت فرهنگی تاریخ ایران زمین هست اصلا گوری نداشت، معلوم نبود کجا هست. در زمان مرحوم رضا شاه فروغی و قوام سلطنه اینها رفتن گشتن به یک محلی رو پیدا کردن و گفتن ما حد میزنیم که حکیم بزرگ ابوالقاسم فردوسی در اینجا بوده و دولت هم اقدام کرد و این ساختمان بسیار زیبا ساخته شد. این است که
اینها در واقع برمیگردد به همون احترام به نطفه مقدس. خب اگر با این ترتیب جلو بریم، بنابراین زمینه حضور و وجود حکومت‌های شیعی در ایران با این ترتیب کاملا فراهم بوده و از نظر جامعه ایرانی خیلی قابل قبول و قابل پذیرش. آیا درست میفهمم یا نه؟ والا خدمتتون عرض کنم که نمیتوانیم کل بوده است بله، ولی این بدون جهت نیست که مردم از ابتدا همه شیعه بودن. نه، مردم ایران سنی بودن و خدمتتون توضیح میدم به لحاظ تاریخی چگونه رفته رفته حکومت‌های شیعی به وجود آمدن تا روزگار صفوی هم اکثریت با اهل تسنن بود و بعد اینها شمشیر برکشیدن و تشیع را اساس سیاست خود قرار دادن و به ضرب شمشیر و تهدید و ارعاب اینا توانستن مردم رو در واقع شیعه بکنن. اگر نگاه کنیم به جغرافی ایران ببینیم که در حاشیه ها اهل تسنن هستن، بدون جهت که قدرت صفویان نتوانسته همه مملکت رو به ضرب شمشیر شیعه بکند. اما همونطور که عرض کردم عناصر تاریخی برای ایجاد چنین آیینی وجود داشته. آقای مشیری، مهمترین حکومت‌های شیعی که در دوران صفویه ما سراغ داریم کدامین حکومت‌ها هستند و تا چند واقعا اینها متشرع بودند؟ بله، خدمتتون عرض کنم که این مطلب مهم هست به خدمت هموطنان عرض کنم که فراموش نکنیم از کجا مطالب آغاز شده. مرتب ما بحثی برگردیم به اصل. عمر ایران رو فتح کرده، این فتح تو هم با قتل عام‌ها و اسارت‌ها بوده و بعد عمر مرد بسیار منضبط و بسیار سختگیری بود. این است که ایرانیان از او روی برتافتن. حضرت علی آدم بیکاری بود، حاکم نبود، حاکم معزول بود در واقع به قول خودشان. این است که سعی میکرد مهر ایرانیان رو جلب کند. البته فراموش نکنیم که دو قتل عام هم ایشون انجام داده در ایران، یکی در استخر و یکی در ری، که مردم شوریدند و از مالیات دادن مالیات استنکاف ورزیدند. دو لشکر حضرت علی در روزگار خلافتش فرستاد و سرکوب کرد. اما به هر صورت در این طی اینها و قبل از اینکه ایشون به مدت مدیدی بیکار بود و اینها ایرانیان میرفتن مهر میورزید، این است که یک نام نیکی از علی نزد ایرانیان گسترش یافت و یک مهری نسبت به ایشان در واقع شد و این زمینه رفته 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 توسعه یا به لحاظ تاریخی خدمت شما عرض میکنم اولین شهری که به تشیع گرایی قم بوده به حدود سال 23 از هجرت ابو موسی اشعری قم رو فتح میکنه و بعد مردم قم بسیار مقاومت میکنن. در یک شب اون 70 رجل مهم داشته از شهر قم، این است که در یک شب میفرستن و سر این 70 نفر رو در منازلشون میبرن و در کوچه ها میاندازن. این صراحتا در تاریخ قم میبینید. و بعد عرض می شود که قبیله اشعری که گرایش های شیعی داشتن رفته رفته آمدن و فرار کردن در واقع از دست خلفا و مهاجرت کردن به قم. و این است که بعد از 50-60 سال می شود گفت که یک شهری در ایران پیدا شد به نام قم که این شهر شهر شیعیان شده بود. این اولین چیزی است که باید ما خاطر نشان کنیم. اما مطلب دیگر این که خدمت شما عرض کنم مهم است، این است که گروه شیعیان رو علویان میگفتن در روزگار خلافت عباسیان و قبل از اون امویان. این علویان مورد سخت گیری خدمتتون عرض کنم که خلفای عباسی بودن و سعی میکردن به دور دستترین جاها بگریزن، در واقع گیل و دیلم، یعنی در واقع منطقه شمال ایران. اینا گیل و دیلم در واقع لقب مردان هست. اینها به اونجا می رفتن و مخالفت رو از اونجا آغاز می کردن. در روزگار طاهریان هست که ظلم و ستم بسیار می شد به رعایا در منطقه شمال، اینها در واقع براشفتند و مخالفت خود رو با اون آغاز کردن. رفته رفته در اندیشه استقلال
و جدا شدن از تنه اصلی اسلام برآمدند و شخصی به نام محمد ابن زید در فکر میکنم تاریخش 25 سال 250 باشد از هجرت و حسن زید آمد در اونجا و یک حکومت شیعی تشکیل داد به سال 250 که حدود 60 سال ادامه داشت. اینها رو شیعیان زیدی میگوییم و نخستین دولت شیعی در ایران همین زیدیان بودن، زیدیان طبرستان میگفتن. بعد از طی این داستان که البته اینها خیلی به سرعت اینها شکست خوردن و حکومتشون برافتاد، ما آل بویه رو داریم آقای فروزنده که اینها در واقع نسب خود رو به شاهان ساسانی میرسن، عرض کنم عزادالدوله، عرض معزالدوله و رکن‌الدوله، اینها آمدن و اینها هم به گزارش تاریخ امامیه نبودن، یعنی در زمان همه زیدی بودن. اینا رفته رفته قدرت پیدا کردن، کارشون رو از شیراز آغاز کردن و ری و اصفهان و این مناطق رو گرفتن و اینها شیعه بودن. معزالدوله بغداد رو تسخیر میکنه و خلیفه رو دستگیر میکنه. شما تصورش رو بفرمایید که کسی که اینقدر توان داشت که بغداد رو تسخیر کنه و خلیفه رو هم عرض کنم که خار و زار بکند. اما اینها نیازمند مشروعیت دینی بودن برای حکومت. این هست که خلافت رو بر نینداختن بلکه شخص دیگری رو گذاشتن و معزالدوله نخستین کسی است که روز عاشورا رو در بغداد عزا گرفت، دستجات سینه زنی به راه انداخت و عزاداری بر حسین رو او شروع کرد و دستور داد در روز عاشورا خانم ها بیان دم در منازل بنشینن و شاهد عزاداری باشن و بدین ترتیب در واقع بغداد نخستین جایی است که در واقع عاشورا برپا شده است و دسته های عزاداری بیرون آمده است. اینها شیعیان بودند که البته عرض شود که بسیار بسیار اینها اهل تساهل بودند و اهل تحمل بودند. بسیاری از علمای بزرگ در دوران اینها بروز ظهور کردند. یکی از دانشمندان گفته است جهان علم منتظر آن بود تا از دوله متولد شود. عرض میکنم که ولی اینها متاسفانه واقعا عرض میکنم چون اینها دولت های سازنده ایرانی بودند. هرگاه ایرانیان حکومت کردند سازنده بودند. سامانیان به عنوان مثال، آل سامان در واقع اینها فرهنگی ترین مردمان بودند. اما متاسفانه ما نه تنها از یک سو گرفتار سرپنجه بیابونگردا شدیم، ناگهان از سوی دیگر یک جبهه دومی باز شد که ترکان آسیای مرکزی، زرتشتیان آسیای مرکزی آمدند و این خاندانهای ایرانی را برانداختند. سلطان محمود غزنوی که دارای توان بسیار بود به لحاظ نظامی، تا اونجایی که یک روز میگوید این خلیفه خرف شده است و من میتوانم بغداد را زیر پای پیلان تباه کنم، اینها باز او هم به نام خلیفه سکه میزد. در واقع اونم مشروعیت حکومت رو با این همه قدرت از یک خلیفه بی ارزه‌ای که در واقع یک رژیم منحطی بود بعد از هارون، این در واقع اون چه مدنیت اسلام میگوییم، سر در نشیب انحطاط گذاشت. خلفای بی ارزه و ترکان را آورده بودن در اونجا که اینها فساد میکردن، خلفا رو میکشتن. اما هر آینه هر که خلیفه میشد، این حکومت ها میبایستی از او در واقع یک مهر امضایی داشتن تا فرمانی داشتن، حکمی داشتن که بتوانن مشروعیت بین مردم داشته باشن. داستان مشهوری است در باب یعقوب لیث، این دلاور سترگ ایرانی که من فکر میکنم مجسمش باید ساخته بشود و از او قدردانی بشود. این مرد بزرگ میگوین وارد نیشابور شد، گفتن که یعقوب دارای حکم خلیفه نیست. گفت تمام اعیان شهر رو دعوت کرد و خود بر یک مسندی نشست و گفت میگویید من حکم خلیفه ندارم، حکم مرا بیاورید. یک سینی بزرگ آوردن که پوشیده بود، دست در زیر اون پوشش کرد و یک شمشیر آبدار از اونجا برکشید و گفت این حکم من است. این مرد بی نظیری بود است. سایرین بیاس حکم خلیفه رو داشتن، حتی محمود غزنوی، و اینها تحریک میکنن محمود رو
برای براندازی خاندان اصیل ایرانی در واقع و فرهنگی که اینها رو براندازن و اون لشکر کشید و آمد و اینها به هر صورت قادر به جنگ با محمود نبودن، اینها این حکومت رو برانداختن، فیلسوفان رو به دار کشیدن، آثار فیلسوفان و دانشمندان رو در پای دار آتش زدن و بعد از این کار این محمود نامه نوشته است به خلیفه که در اینجا بددینی بود، چون رافضی و رافضیگری جرم بود، کسی که رافضی بود میکشتن یا اذیت میکردن و این حکومت شیعی به دست محمود غزنوی در افتاد و نامش در تاریخ هست که میگوید اینجا بددینی بود، من آمدم در اینجا و به لطف خداوند زیر سایه خلیفه اینها رو برانداختم و بیچاره کردم و اسیر کردم و چنین و چنان کردم. بنابراین مهمترین دولت شیعی که اول تشکیل شده است، عرض کنم که قطع نظر از عرض کنم که اونچه در طبرستان زیدیان به وجود آمدن در واقع آل بویه بودن و بعد از اینها در واقع ما بایستی رفته رفته تاریخ رو جلوتر بیاییم و جلوتر بیاییم تا میرسیم به حقیقتا روزگار مغولان هست که در اینجا محمد خدابنده مغول ها که آمده بودن دارای هیچ گونه دین و آیینی ورزنده نبودن، اما رفته رفته فرهنگ ایران اینها رو گرفت و شروع کردن به تحقیق. مردمان ساده‌ای بودن این مغولان. خان مغول می نشست می گفت بگویید این شیعیان بیاین و اهل سنت هم بیاین با هم مجادله کنن و استدلال کنن، ما ببینیم چه دینی انتخاب کنیم، آیا به تشیع بگراییم یا به اهل سنت. اینها می آمدن در بعض اوقات اونقدر اینها به یکدیگر توهین می کردن که خان مغول اینها رو بیرون می کرد، اما بر اثر تبلیغات عالمانه علامه هلی این سلطان محمد خدابنده که الجایتو نامیده می شود یعنی شاه بزرگ به زبان مغولی، این به تشیع گرایید و سپاهیان فرستاد و دستور داد که نماز رو و مراسم و مناسک دینی رو به طریق شیعه انجام بدهید. اما اینقدر این مرد دانا بود که یک جا می گوید که اگر کسی قبول نمی کند ما به او زور نخواهیم گفت. اینقدر آزاده بوده، معمولا مردمان بیابان مردمان آزاده هستن. این هست که این یک چیز بسیار بسیار مهمی بوده و بعد ما نباید فراموش کنیم نقش تصوف رو بعد از حمله مغول نباید فراموش کنیم، چون مردم کشته شدن، ناامید شدن، فراری شدن و این خانقاه ها در واقع یک جایی بود برای آرامش و سکون و تصوف مکتب امید هست در واقع، و این در تعلیمات شیعه در این خانقاه ها هم انجام می شد. این هم یک نقش مهمی است که تفصیلش در واقع بسیار هست. ما بعد سبزوار رو داریم و جنبش سربداران. جنبش سربداران عرض میکنم یک شیخ حسنی بوده است که در اونجا تئوری حکومت شیعه رو ریخته و ما یک پهلوان عبدالرزاق باشتیانی داریم که ظاهرا از فتیان بود، یعنی جوان مردان بود، و این جوان مردان و جوان مردی یک سنت بزرگ تاریخی بود که در سر تا سر تاریخ ادامه داشت. این اواخر هم جوان مردان پیدا می شدن در این دسته هایی که در و پایین شهر معمولا زندگی می کردن و اینها، بماند که این یک چیز رنگ پریده چمدان خالی از اون فتیان قدیم بود. این است که این پهلوان عبدالرزاق باشتیانی آمد و لشکرهای خلفا رو شکست ببخشید نمایندگان مغول رو شکست داد و اینا یک حکومتی تشکیل داره به نام سربداران. داستانش هم این بود که دو برادر بودن به نام حسن و حسین که اینا محترمین سبزوار بودن. سبزوار بعد از قم میشود گفت بزرگترین مرکز تشیع بودن. اینها آمدن که مالیات بگیرن، از اینها شراب و شاهد خواستن، شاهد یعنی معشوق. این دو برادر برادران محترمی بودن، شراب را آوردن، گفتن ما آقا از آوردن شاهد ما را معذور دارید. بعد اینها مست شدن و در واقع به دست درازی به اهل عیال این دو برادر
در واقع دست یازیدن، اینا هم شمشیرها رو برکشیدن و نمایندگان رو کشتن و این انقلاب سربدارا از اونجا شد. و اینکه سربدار داشتن و با عزت و مردانگی مردن بهتر از مرد با خفت و خاری است و خود رو سربداران گفتن. حکومت سربداران هم یکی خود 60-70 تا بیشتر طول نکشید و بعد تیمور لنگ که آمد همه این بساط ها رو در هم در نوردید و بعد ما قبایل قرقویونلو و آقویونلو در آذربایجان داریم که اینها هم اهل شیعه بودن و زمینه پیدایش صفویان رو اینها آماده کردن و بعد اولاد شیخ صفی‌الدین اردبیلی رو داریم که آمدن اینها رو قزلباش میگفتن، یک سرخ سر کلاه قرمز 12 طرح بر سر میذاشتن به نشانه شیعه 12 امامی و بعد قبل از این که به حکومت برسن اینها قزلباش ها حمله میکردن به ارمنستان و داغستان، مردم رو غارت میکردن، به خصوص مردم غیر مسلمان رو غارت میکردن و اینها، تا اینکه سلطان ابوسعید که آخرین در واقع بازماندگان مغول هست، آخرین ایلخان هست، او هم میمیره و یک خلایی در مملکت ایجاد میشه و زمینه برای حکومت شیعه آماده میشود و شاه اسماعیل صفوی با اینکه سن کمی داشته بسیار جوان بوده توانسته این سپاه خود رو رهبری بکند و تشیع رو اساس سیاست خود قرار بدهد و در واقع تز میهن دوستیش هم شاهنامه فردوسی بوده و در اینجا فقط قضیه دینی مطرح نیست، در باب صفویان هم وطنان گرامی میداند ما همسایه، ما ایران نمیدانستیم کجاست، ایران فراموش شده بود، اساسا ایرانی نمیدانست که ایرانی هم بوده. اگر سعدی میفرماید سعدی حب وطن گرچه حدیثی است صحیح، نتوان مرد به زاری که من اینجا زادم، یک مشعر درست خونده باشم، این وطن یعنی شیراز. این است که وطن به معنی بزرگ میهن یعنی ایران عرض میکنم که نبود و فراموش کرده بودن. و میخوام یه نکته اضافه بکنم که هیچ فرهنگی نیست که نابود شده باشد و دوباره سر از خاکستر بر کرده باشد به جز ایران. ابن خلدون که قرنها پیش از هگل فلسفه تاریخ و قرنها پیش از آگوست کنت عرض میکنم که جامعه شناسی رو بنیان کرده، و ابن خلدون دانا میگوید که هرگاه ملتی بزرگ ذلیل ملتی از خود فروتر شد و زمان گذشت و اون ملت به خاری عادت کردن، کشورشان و سرزمینشان از بین میرود. نگاه کنید به ایران، ابن خلدون در روزگار حافظ زندگی میکرده و روزگار تیمور لنگ، میگوید به ایران نگاه کنید که نامی از ایران بر جای نمونده و از قرن ششم به این سو ما هرچی این دواوین شعرا رو نگاه میکنیم نام ایران رو به کلی نمیبینیم. در دیوان سعدی در 80,000 بیت مولانا جلال الدین مگر به ضرورت قافیه یا تمثیل نام ایرانی باشد، وگرنه ایران رو به عنوان وطن ایرانی نمیشناخت. این است که این صفویان خدمت بسیار بسیار بزرگی کردن، فراموش نکنیم جنبه های منفی حکومتشان هم هست. اینها آمدن دیدن برای ساختن ایران و سربر کشیدن از خاکستر تا یادم رفت سخن استاد اشپینگلر رو عرض کنم. اشپینگلر میگوید که هر مدنیتی به مثابه یک ارگان زنده است که یک تولدی دارد و یک روزگار نوجوانی و روزگار برومندی و دلیری و بعد روزگار پختگی و بعد سر در نشیب انحطاط گذاشتن و نهایتاً مردن، و چنان که مدنیتی مرد دیگر زنده نمی شود. خلافش رو فقط ایرانیان در تاریخ تا اونجا که من میدونم، حکومت های بابل، حکومت های مثل سومر، اکد، اینها همه از میان رفتند که رفتند، اما ایران زمین بزرگوار ما که امروز اسیر اهریمنان هست دوباره سر از تاریخ بکرد و تقریبا مرزهای ایران رو صفویان با به لطف سیاستمدار بزرگی مثل شاه عباس کبیر که حقیقتا کبیر لایق اوست توانست این امپراتوری دوباره زنده بشود. پرچم ایران، سفارت‌های ایران، فرهنگ ایران، هنر ایران به منتهای پختگی و کمال رسید و این تشیع در واقع یک چتری شد به جهت اینکه ما دو دشمن قوی پنجه در مرزهای خود داشتیم که همواره ایران را تهدید می‌کردند. یکی دولت عثمانی بود، عثمانیان در شمال
در واقع غربی و یکی شیبانیان که نوادگان چنگیزخان مغول بودن که تا همین اواخر هم زمان مشروطه آدم کشی میکردن و غارت میکردن و کار این ترکمن ها در واقع غارت و دزدی آدم کشی بود. این هست که اونا سنی بودن و سنی های بسیار متعصبی بودن، آدم های مثل عبیدالله خان ازبک و شیبک خان ازبک و نمیدونم سلطان سلیم عثمانی چه قتل ها کردن. ده ها بار خراسان زیبا و دلکش ما، مرکز فرهنگ عالم دنیای قدیم، مورد تخریب و کشتار و قتل عام قزها در قدیمتر و این ترکمن ها جدیدتر شد. این است که برکشیدن تعصب دینی به منظور صیانت از ایران و ساختن کشور لازم بود بدین جهت عرض میکنم یک ابزار شد در دست پادشاهان صفوی برای رویارویی با دشمنان. این ترکان وقتی شاه عباس آمده است، شاه عباس کبیر که تصویرش رو میبینیم، این ترکان عثمانی تا قزوین هم بودن. این شاه عباس حدود 10-11 ساله اونقدر سیاست و کیاست داشت که دید در واقع حریف ترکان عثمانی نیست، گفت برادران مال شما هرچی میخواهید اینها. و بعد برادران شردی رو میبیند که داستان مفصلی در بحث ما به دور است که اینها توپخانه های مدرن و سلاح مدرن برای شاه عباس ساختن. و زمانی که برادران شردی مشغول تجهیز و مدرنیزه کردن ارتش ایران بودند، شاه عباس کبیر به خراسان رفته و گوشمالی سختی به ترکمانان داده، دشمن شرقی را از بین برده و بازگشته و وقتی که مجهز دید سپاه رو، ترک ها رو بیرون کرده. یک شاهد عینی میگوید من بودم، در واقع دلاواله میگوید که نماینده اسپانیا هم آمده بود، ما به حضور ایشان رسیدیم، برای ما شراب ریخت، خوردیم، گفت رو کرد به نماینده اسپانیا، گرو برو برو شما برو به شاهتان بگو که شما با این همه ادعا یک کاهتان از دست ترکان عثمانی بیرون نکردید، در حالی که ما 360 پارچه از خاک خود رو به زخم شمشیر آبدار از دست ترکان به در آوردیم. مقصود این که این تشیع یک وسیله شد که البته بعد به انحطاط رفت که بحثش جداست. آقای بینندگان عزیز، از این لحظه بعد خطهای تلفن تلویزیون در اختیار شما بینندگان عزیز، تلفن 818-301-8000 می توانید تلفن بفرمایید و پرسشی یا نظری اگر درباره اظهارات آقای مشیری داشتید اینها رو بفرمایید. آقای مشیری یک ضرب آمدن و فرصتی به من برای طرح سوال ندادن. ولی آقای مشیری، شما از یک طرف در اگر اشتباه نکنم در جلسات قبل فرمودید که اساس پایه تشیع بر دروغ و تزویر استواره. همینجوره است. بسیار خوب. ولی این دینی که اساسش بر دروغ و تزویر استواره چجوری میاد در ایران اینجور با ملامت سیاست آمیخته میشه و نهایتاً به جایی میرسه که شما به ستایش شاه عباس مینشینید؟ بله، ببینید، درست است. عرض میشود که وقتی که فتح فراموش نفرمایید، ایران با وضعیت جغرافیایی و وضعیت اجتماعی و تاریخ کهن و رقت قلب و دقت نظر و ظرافت احساسش نمیتوانست اون اسلامی که حضرت محمد گفته بود و عرض میشود که عمر به اون معتقد بوده اینها زندگی بکنن. اینها همواره در اندیشه در واقع ساختن دینی بودن که با فرهنگ سازگار باشن. این است که ما میبینیم که اندیشه ها یکی پس از دیگری، اگر من بخوام نام ببرم چه تعداد شعبه در دین اسلام پدید آمده، یک لیست طولانیست، مشبهه و مجسمه و غیره و ذالک و عرض بکنم قرمتیان و خوارج و اینها تا سرانجام شیعه. یعنی در واقع شیعه یک امر جرمی بود. اینا میخواستن که در مسیر اصلی اسلام که مد نظر عمر بوده نباشد و بدین ترتیب هویت ملی رو حفظ بکنن. این است که این دروغ و تزویر رو اساس کار کردن و موفق هم شدن. یعنی فرقی نمی کند وقتی شما معتقد باشید به یک امری و نخواهید که بدانید که این حقیقت دارد یا نه، این عرض می شود که فرقی نمی کند. و اینها آمدن و معتقد شدن. البته فراموش نکنید که این سادات که از اولاد محمد هستن و
علی و اینها، اینا چون همواره بیکار بودن چاره جز زهد و مهربانی و لطافت نداشتن، در حالی که اونهایی که بر قدرت بودن اینها مجبور بودن سیاستهای خشن خود را اعمال کنن. شما خمینی رو در نظر بگیرید، زمانی که قدرت نداشت این مرد مهیل دروغگوی جنایتکار، و یک مقاله بسیار بسیار برجسته دیدم از دکتر نقره‌کار به نام کاریزمای قدرت که توصیه میکنم در گویا نیوز هست بخوانن. این خمینی نرم سخن میگفت، به جهتی به جهتی بیکار، اصلا امیدی نداشت که بدن من میروم به قم. روحانیان نباید در کار سیاست دخالت کنن. من یک طلبه هستم، به سر کلاس درسم میروم و اینها، اما به محضی به قدرت سدی دیدیم چه کردن. این از که این اولاد علی و این سادات چون هیچ هرگز قدرت در دستشون نبود مهربانی میکردن، خمس و زکات از ایرانیان میگرفتن. این از که احترامی در دل ایرانیان پیدا کرده بودن چون ایرانیان از اینا زخم نخورده بودن. این از که اون دروغهاش هم پذیرا شدن، امام زمانش اون تشکیلات دروغ نمیدونم قدیر خم و همه اینها، و این حکومت درست شد و امروز هم بر دروغ است. شما این مکالمه رو ملاحظه فرمودید بین این دو تن حق باز چمونه ارز کنم نامرد دروغگوی شیاد عوامفریب، که بله حضرت ما منتظریم و اینها، به جهت اینا برای مصطف داخلی است که اینها به حکومت خود یک رنگ الهی و یک رنگ تقدس بدهند تا بتوانند در واقع اون جنبه‌ای که برایشان ضرورت حیاتی دارد تقویت بکنه. دوست عزیز ازتون خواهش میکنم که در حد اقل زمان ممکن نظرتون رو بفرمایید یا پرسشتون رو طرح بفرمایید. بفرمایید، خواهش میکنم. در خواهش کنم سوال داشتم از جناب مشیری، خواستم ببینم این دوران امروز چه تشابهی با اون زمان صفویه قدیم و امپراتوری بریتانیا داره. جناب مشیری مرسی، سوالو نفهمیدم بخش اولش. سوالشون این است که این دوران امروز چه تشابهی با دوران صفویه ایران قدیم و دوران امپراتوری انگلیس داره؟ دوران امروز منظور کجاست؟ امروز ایران. آها، چه تفاوتی با دولت صفوی دارن؟ بله. عرض میکنم که اینها از نظری که میگوین ما شیعه هستیم، اونها میگفتن ما شیعه هستیم، اما اونها سازنده بودن. آقا اونها امپراتوری ساختن، عدالتی برقرار بود، اقتصاد برقرار بود، فضلا بودن، فیلسوفان بودن. عرض میکنم که هنر ایران در منتها درجه کمال و جمال بود، از چین به ایران می آمدن برای آموختن هنر. اینها که با اونها قابل مقایسه نیستن، یه آخوند بی سواد بیکاره جنایتکار هستن، عاشق قدرت که طرحی جز غارت ملت ایران و تداوم حکومت ننگین ندارن. اونها ایران ساز بودن، آقا اصلا قابل قیاس نبودن. یک شخصیتی مثل شاه عباس کبیر که من متاسف و متاثرم که میدان شاه که طرحش از شاه عباس کبیر هست و اون دلاواله میگوید اصفهان به قدری زیباست که از شهرهای ایتالیا زیباتر است و اینها، همه بر اثر نبوغ شاه عباس کبیر هست. اینها رو ما چه مقایسه بکنیم با این آقای همش دزد جیبر در واقع گرسنه چشم حقباز که جز فساد و آدم کشی و دروغ چیزی برای ایران نیاوردن هستن، قابل قیاس نیستن اینها با اونها. بفرمایید، خواهش میکنم. بفرمایید، خواهش میکنم. درود بر شما آقای فروزنده و درود بر آقای بهرام مشیری، فرزند نیک ایران زمین. پرسشم از شما اینه که استاد، یکی از این امام ها فکر میکنم پدر امام رضا باشه، ایشون 23 سال در زندان معموم بوده، آیا صحت داره؟ بله همینجوره، اینا رو میگرفتن، بعضی هاشون رو زندان انداختن، بعضی اینها هم در زندان مردن و بعد اینها رو میآوردن، برهنه میکردن و به شیعیان نشان میدادن که ببینید زخمی بر اینها نیست، خودشون مردن. یکی این هم اتفاق افتاده است. درست میفرمید. بفرمید، خواهش میکنم. من دو تا سوال دارم از جناب آقای مشیری. بفرمید. تاریخ، یک دو تا تاریخه که میخوام بدونم. یکی این که
سلمان فارسی که تازگی ها من متوجه شدم که ایشون جهود بودن که اسلام رو وجود بودن و از که جهود ها یا آنوسی ها بر حکومت ایران کنترل پیدا کردن. مرسی. بفرمایید. میخواهم ببیند که میخواهم میپرسن که در چه زمانی یهودیان دارای نفوذ سیاسی شدن؟ بله در ایران. بله عرض میکنم که در این که سلمان فارسی یهودی بوده من تردید دارم دوست عزیز، حالا بماند باقی میشم. اما تنها زمانی که یهودیان به وزارت رسیدن در روزگار مغول بود، چون مغول ها نمیدانستن مسلمان کیست، یهودی کیست، این اختلافات چیست. این سعد الدوله عرض کنم آدم اتفاقا آدم بسیار خبیث خطرناک بود، این مرد یهودی، به طوری که تحریک میکرد که بایستی تمام مسلمین رو کشت و این اماکن متبرکه اینها رو خراب کرد و از بین برد و بالاخره خودش به قتل رسید. دوران مغول تنها روزگاری است که منتهای نفوذ یهودیان هست در دستگاه حکومت و بعد از آن هم منقطع شد در روزگار تشیع، که البته بیچاره یهودیان به خواری و زاری در محلهای فقیر شهر و اینها داستانشون رو میدونید. اما سعدالدوله بزرگترین و مشهورترین یهودی است که به وزارت رسید. متشکرم. بفرمایید. خواهش میکنم. درود به شما و جناب مشیری. درود بر شما عزیزم. جناب مشیری، این سلسله مراتب آخوندی، یعنی در واقع روحانیت شیعه، این بله. حجت الاسلام و یا آیت الله، این صحبت ها، این در واقع از کی شروع شد و به صورت تأثیر مشخصش روی جامعه چطور بود؟ یعنی زنده بر الان ما نمونه‌شو داریم. خوب سوالی کردید دوست عزیز. در قدیم اینها رو عرض میکنم که حجت الاسلام هم نمیگفتن. اگر لقب غزالی طوسی حجت الاسلام هست، از وفور فضل او بوده، از دانش گسترده او بوده که به این گفتن این حجت اسلام هست، یعنی در واقع این دلیل حقانیت هست این مرد، چون ما به دانش دینی غزالی کسی رو نداریم. اینها در واقع در دوره‌های مختلف عرض کنم که اینها رو در واقع شیوخ دینی میگفتن، در واقع رئیس اینها رو صدر و صدور گاهی میگفتن. چون این چیزی به نام آیت الله و حجت الاسلام و غیره و اینها بود، علما میگفتن. و نخستین کسی که این جعل و تزویر برو شده است حائری مازندرانی است، در همین اواخر بعد از مشروطه، حتی در زمان مشروطه هم که در واقع دو مرکز بزرگ تشیع داشته است، یکی بغداد بوده است و یکی در واقع همین قم بوده است و اینها، ما لقب آیت الله نداریم. این نوری رو که بدار کشیدن، این فاضل ترین و بزرگترین آخوند روزگار خودش بود، اما میبینیم که باید آیت الله نمیگفتن، یا به بهبهانی و طباطبایی که فعالان مشروطه بودن کسی آیت الله نمیگفت. همین اواخر، فکر میکنم در اوائل حکومت مرحوم رضا شاه است که این، نمیدانم چه کسی یک چنین چیزی رو اختراع کرد، و اگر غلط نکنم حائری مازندرانی اولین کسی است لقب آیت الله پیدا کرد و بعد این آخوندها ازش استفاده کردن. در واقع تا اونجایی که بنده متوجه شدم اینها به خودشون میگوین درایت و روایت. یکی از این آخوندها که ممکن است از دیگران بهتر باشد، و این کتابهایی که از سر تا بن یک دهشاهی ارزش ندارن و همه کوشش اینا به اندازه قرص آسپرین نبوده است در تاریخ، اینها یک کسی رو بر میکشن و اینها برای آیت الله شدن رونویسی کردن، عرض میکنم که این کتاب مجلسی هست که آداب روزه و نماز و خیلی عوض میخوام آداب تخلی یعنی خالی کردن و اینا رو مینویسن و بعد عرض کنم که دیگران به اونها میگوین آیت الله. و عرض شود که حتی خمینی میگوین حجت الاسلام خمینی، سید روح الله خمینی. و بعد که او رو گرفتن، بنابر اون چه بنده شنیدم و شما هم میدانید، آیت الله شریعت مداری آمد برای که او رو اعدام نکنن، یک چیزی درست کرد، یک نامه جعلی درست کردن که این آقا آیت الله است و آیت الله رو نمیشود اعدام کرد که جان پلید او رو نجات بدهن.
این است که و بعد البته وقتی که میگن آیت الله، این در دل عوام یک تأثیر بزرگی دارد. اینها از اون القابی است که آینده ایران باعث اینها را غیر قانونی اعلام بکند. آینده ایران باعث لقب حجت الاسلام و آیت الله و عرض بکنم بسیاری از مصطلحات اینها که بیشتر از 300-400 لغت هست از زبان شیرین و فاخر پارسی بیرون بریزن که اینا همه بوی تعفن میدن. متشکرم، بفرمایید، خواهش میکنم. با سلام خدمت شما آقای فروزنده و استاد مشیری. یه مطلبی رو که میخواستم عرض کنم در ارتباط با موضوع قدیر خم، همونطور که استاد فرمودند هیچ در واقع منبعی اطلاعاتی از تاریخ‌های معتبر ما نداریم راجع به قدیر خم. درسته. از یکی از برنامه‌های سرزمین جاوید که همین اواخر پخش شد، استاد مشیری مطلبی رو مستقیما از روی خود تاریخنامه طبری میخوندند. البته موضوع صحبت چیز دیگری بود، اما به نظر من این خودش میتونه یک سند معتبر باشه در رد موضوع قدیر خم که شیعیان بر اون اصرار دارند. و اون اینکه در زمان فوت پیغمبر، روزهایی که روزهای آخر عمر پیغمبر بود، عباس به نزد علی میاد و میگوید ای علی برو خدمت پیغمبر و تکلیف خلافت رو معلوم کن و ببین که آیا خلافت رو میدهند یا نه. علی میگوید من این کار را نخواهم کرد، چون اگر پیغمبر بگوید نه تا آخر دیگر به ما نخواهند داد. خب این خودش در واقع مدرکیست بر این که قدیر خم وجود نداشته به اون صورتی که شیعیان اعتقاد دارن، چون اگر چنین بود چنین مکالمه اساسا نباید در میگرفت و خود علی هم اعتقادی به موضوع قدیر خم نداشته، و اگر داشت باید مکالمه مثلا به این صورت میشد که نه پیغمبر مشخص کرده در قدیر خم، من برم چه بگویم. ولی علی میگوید که نه، من این کار را نخواهم کرد، چون اگر چنین بگویم ممکن است نه بگوید و تا آخر به ما ندهند. این آیا خودش مخصوصا که در تاریخنامه طبری که یک تاریخنامه معتبر است، آیا سندی بر این موضوع نیست که حتی علی خودش معتقد به قدیر خم نبوده و چنین چیزی اساسا وجود نداشته؟ وقتی خود علی معتقد نبوده چگونه میتواند پیروانش چنین اعتقادی داشته باشد؟ مرسی قربان، بفرمایید. بله، خیلی خیلی خوب، خیلی خوب و خیلی دقیق نقل قول کردید این گزارش طبری رو. درست میفرمایید. عباس میگوید که ای علی من در واقع مرگ بنی هاشم بسیار دیدم و آثار مرگ که بر چهره اینان ظاهر می شود می شناسم. این آثار مرگ بر چهره پیغمبر ظاهر شده است و به زودی خواهد مرد. بیا برویم و تکلیف خلافت رو. علی می گوید که من چنین نکنم، چون اگر نه بگوید نه او در واقع برای همیشه خواهد بود. در واقع قدیر خم می خواهم عرض کنم که ما باید اندکی فکر کنیم. محمد رسول الله به قول مسلمین کسی بوده است که کوچکترین کلامش آقا برای همیشه از امور در واقع عبادی شده، چیزی نبود که به نام امکان نداشت که ایشون در اون بیابان بیاد فتنه به راه بیاندازد. و به جهت این که انصار درس کنم که کاندیدای خودشون داشتن برای خلافت و مهاجرین برای خودشان، این است که در اون بیابان اگر چنین چیزی میگفت شمشیرها کشیده میشد و گرفتاری میشد. اینها اصلا چنین چیزی نبود. گذشته از این اگر چنین چیزی رو پیغمبر اسلام میگفت این شاهدان عینی نقل میکرد، هیچ کس چنین چیزی نگفته. آقا همه آلزایمر گرفتن، از عمر و ابوبکر زاهدان بودن و سخنان پیغمبر رو مو به مو اجرا میکردن. اینها خود علی هم ادعایی نداشت که پیغمبر به من گفته است که هرگز در این مدتی که البته قور میزد که حق من بوده، اما هرگز در گفته های حضرت علی در دوره خلافت عمر و ابوبکر و عثمان هرگز اشاره به قدیر خم نیست. فراموش نکنم خدمت شما عرض کنم که این داستان قدیر خم رو معز الدوله در واقع همون پادشاه آل بویه اون علم کرد، اون در بغداد آمد و این دروغ تاریخی رو علم کرد و جشن گرفت و اینها و مشهور کنی
یعنی در واقع کار در دست خودمان بوده و خود اعراب اعتقاد ندارن. اهل تسنن، بزرگترین علما، هیچ تاریخ این رو گزارش نکرده است. یک خط یعقوبی شیعه حدیث، همیشه میگن حدیث، هرگز شما نمیشه میگن واقعی قدیر. خب واقع چون نبوده و حدیث، اینها بزرگترین دروغ است که در واقع یکی از دروغ های بزرگ شیعه همین داستان قدیر خم هست که عرض شود که بارها خدمتتون عرض کردم. بفرمایید، خواهش میکنم. درود بر شما و با سپاس فراوان از زحمتی که متقبل میشین. خواهش. من یه سوال داشتم. من شنیدم زمانی که اعراب در یکی لشکرکشی به شمال ایران میکنن، امام حسین و برادرشون هم در این لشکرکشی شرکت داشتن که امام حسین تعداد زیادی از ایرانی ها رو میکشن و بعد برادرشون هم در این جنگ کشته میشن که در شمال ایران ایشون رو دفن میکنن. من بخواست بیدم این داستان تو چه اندازه حقیقت داره؟ بعد تشکر میکنم که اگر مطلب رو بگین که همه متوجه بشن. مرسی. بفهمید. بله، خدمت شما عرض میکنم که یکی از مآخذ بسیار مهمی که به وجود حسن، امام حسن در شمال ایران و کشتن مردم و گرفتن مالیات ها بوده و اون جایی که برای خاص گرفتن مالیات از مردم بوده، مدت ها بر جای بوده، تاریخ تبرستان هست و تاریخ تبرستان تاریخ بسیار قدیم هست. درست میفرمایید، حضرت علی اینها رو میفرسته که غنیمت به چنگ بیارن و جنگ بکنن و امام حسن در اونجا عرض کنم بوده و غارت هم کرده و غنیمت هم گرفته و مالیات هم میگرفته و این رو تاریخ تبرستان کاملا تایید میکنه. بفرمایید، خواهش میکنم. بفرمایید. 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 درود بر شما جناب فرزنده و جناب آقای مشیری. خواهش می‌کنم. آقای مشیری، سوال داشتم از زمان، یعنی از چه زمانی حقوق زنها از مردها کمتر بوده؟ حتی مثلا دختران ارث کمتر از پسران می‌گیرن و مادر خیلی از پسر و دختر کمتر ارث می‌گرفته. این قانون اسلام بوده؟ از کی شروع شده در ایران جا افتاده؟ خیلی متشکرم و هپی فورت آف جولای تو اردوش آقایون و محترم. مرسی. روزگار شما. این مطالب قرآنی است دوست عزیز. شما قرآن رو باز کنید در موضوع ارث. چون حساب اعشارم بلد نبودن، مثلا یک سوم با یک دوم جمع بکنن، خیلی وقتا کم میاد محاسبات و خنده داره واقعا. هر شبت که در اونجاست و در خود قرآن هست و شما میتونید مراجعه بفرمایید، از زمان حضرت رسول بوده. در واقع زنده به گوری زن از زمان حضرت رسول اکرم شده است که زنها رو از فعالیت‌های اجتماعی به دور کردن، در خانه‌ها زندانی کردن، ارزش زنان را تا حد در واقع اموال منقول و متحرک مرد پایین آوردن. ما هیچ شخصیت بزرگی بین زنان عرب پیدا نمی کنیم، در حالی که در همون دوره جاهلی زنان بسیار بزرگ و دلاوری بودند، شاعر بودند، ناقد شعر بودند، تاجر بودند. اسلام عزیز آمد اینها را از فعالیت ها به طور بیرون کرد و نگاه کنید به زنان عربستان که هنوز حق رانندگی هم ندارند. اینها میراث رسول الله هست صلی الله علیه و آله و سلم. بفرمایید، خواهش میکنم. درود به شما. درود به شما. استاد امشب فرمودن در 4 سال و چندین ماه خلافت حضرت علی ایشون 2 سپاه تجهیز کردن و به شمال ایران فرستادن. یکی از این سپاه‌ها به فرماندهی سردار خونریز عرب سعید ابن عاص در معیت حسین ابن علی، حسن ابن علی، عبدالله پسر عباس، عبدالله پسر عمر هست که اینا به شمال ایران رفتن تا
که تو اون موقع تسخیر نشده بود و شورش بود و اینا با قناعم و با سوالتون بفرمایید. سوالتون سوال من از ایشون اینه که این 4 سال حکومت علی از تاریخ ایران محوه، یعنی ما تو مدارس زمان شاه هم اینو به ما نگفتن، هیچ کی از این صحبت نکنه میکنه. لطفا از این 4 سال محو شده از تاریخ ایران اگر استاد توضیح بدن خیلی متشکرم. ممنونم. آقای مشیری، عرض کنم که در مورد طول مدت خلافت علی اختلاف نظر هست، ولی به هر صورت حضرت علی که به خلافت میرسد در دوران فساد و نفاق بعد از حکومت عثمان، چون هر نوع فساد مالی که تصور میفرمایید در کار عثمان بود، تمام این دزدان بنی امیه رو بر مسلمین حاکم کرده بود و یک شخص بسیار بسیار فاسد به نام مروان ابن حکم هم در واقع دفتردار او بود و اینها، و علی که آمد اولین قدم که برداشت در واقع جنگ با معاویه بود. هرچی به اون نصیحت کردن که آقا این اونجا قوی شده، شما نمیتوانید، اجازه بدید ابن عباس که یکی از عرض بکنم که هوشمندان عرب بوده و در کنار علی بوده، میگوید یا علی شما صبر کنید، من 1 سال به من وقت بدید، من معاویه رو شخصا به خدمتتون میآورم. میگوید نه، بین من و معاویه شمشیر حکم. بنابراین ایشان در واقع جنگ آغاز میکنه. اولین جنگ بزرگ جنگ جمل هست که در آن میگویند 30,000 نفر یا تا 60,000 نفر کشته شد و که طلحه و زبیر که از یاران رسول بودن رو اینشون شغل ندادن و عایشه ام المؤمنین فرمانده سپاه بود، و جنگ صفین که جنگ بسیار خونینی بوده است و که میگویند تا 80,000 تا کشته شدند در اونجا، و بعد جنگ نهروان. یعنی این دوره خلافت علی بن ابی طالب نیم اینچ هم خاک اسلامی ها نگرفتن، جنگ داخلی بود و ایشون مشغول جنگ و جدال و کشتار و اینها بود که سرانجام هم یکی از دوستان ایشون، یعنی اینها در واقع 3 تن بودند در سال 40 از هجرت در مسجد کوفه نشسته بودند و ایشان در واقع خوارج رو قتل عام کرده بود، این 4,000 نفر رو، یعنی بعد از حکمیت ابو موسی اشعری که حق با معاویه است، علی دست بردار نشد، دوباره لشکری انگیخ حمله کند به معاویه. دوباره آمدن گفتن 1,000 نفر از این خوارج جمع شدن، این خوارج در یک موقعیت غیر جنگی بودن، یعنی آماده جنگ نبودن، برای جنگ نیامده بودن. این است که علی با سپاه آماده جنگ محاصره کرده، قتل عام کرده، یعنی 9 نفر از سپاه علی بیشتر کشته نشده برابر گزارش طبری و دیگران. در حقیقت این 3,000-4,000 نفر که بسیار شجاع بودن، چنانچه آماده جنگ بودن، حتما که 4,000-5,000 نفری از سپاه علی رو میکشتن، همه رو اینا قتل عام کردن، تعدادی از اینها جان به در بردن. یکی از اینها عرض میکنم عبدالرحمن ابن ملجم مرادی بود که اینا پدرانش اینا از یمن آمده بودن و 2 تن دیگر هم بودن. اینها آمدن در مسجد کوفه به سال 40 از هجرت نشستن و هم سخن میگفتن، بسیار مسلمانان معتقدی بودند، این شب تا صبح قرآن میخونده و بسیار بسیار زاهد بوده این عبدالرحمن ابن ملجم یا ابن ملجم. اینها گفتن مایه فساد در جهان اسلام 3 تن هستن، یکی عمرو ابن عاص هست حاکم مصر، یکی معاویه ابن ابو سفیان هست حاکم دمشق، و دیگری علی ابن ابو طالب هست حاکم این کوفه و این عراق و این حرفا، و ما این 3 تن رو در یک شب، حالا اختلاف هست که نمیدونم 19 محرم یا 21 ماه رمضان، به قتل رسانیم. اون 2 تن رفتن و توفیق نیافتن، یعنی در واقع عمرو عاص منم سرما خورده بود، مثل آقای فروزنده در منزل مانده بود، یک پیشنماز دیگری فرستاد، این مردم به صف ایستاد و یک فرصتی به دست آورد و با شمشیر رو راقت رسند. معاویه هم به همین وجه آمد و در واقع ایستاد جلو و وقتی که به سجود به رکوع رفت، این شمشیر فرود آمد و
بخش در واقع سمت چپ سرین او رو به خاک انداخت و مکسوره اصطلاح است در دین اسلام. سعدی می‌فرماید شنیدم که مستی ز تاب نبی به مکسوره مسجدی بردوید. مکسوره یعنی جای کوتاه، یک جا ساخت کوتاه گودال که پیش نماز اونجا بشینه که نتواند مورد حمله واقع شود. این مکسوره از اختراعات معاویه است. باری ولی عبدالرحمن ابن ملجم مرادی موفق شد و حضرت علی رو به قتل رسوند. این است که دوران خلافت علی دوران کشتار بوده، اولین کشتار مسلمانان از یکدیگر و برادرکشی در روزگار مبارک ایشان بوده. سپاسگزارم جناب بهرام مشیری از حضورتون در برنامه. جلسه بعد گفتگوی من و شما روز 17 جولای پنجشنبه 17 جولای 2014 خواهد بود. برای شما شب خوبی رو در تگزاس آرزو میکنم. از هموطنان گرامی بینندگان این برنامه فردن فرد سپاسگزاری میکنم که وقت گذاشتن و حرفای ما گوش دادن. از شما دوست محترم سپاسگزارم آقای فروزنده که دعوت فرمودید و تا برنامه بعدی درود بر شما. جاوید ایران زمین، زنده باد آزادی. سپاسگزارم به اتفاق بهروز و پیمان همکارانم در تلویزیون اندیشه. به شما وقت بخیر میگم. هر جا که هستید لپاتون پر لبخند، دلهاتون شاد و روزگار به کام.